کاکا. حالا شما دقیق آدرس خوب بگین که به کجایی شما؟ کاکا صدا شما نمیاد، یک جای برید که صدا شما بیایه. حالا خوب شد بگین آدرس دقیق خور. هنو رد نشدین. خوبه کاکا جا شما یک کاری کنین خوبه. شما قراره که دیگه به خیر خوشی که رد شدین همجگاه به زیر درختا یک سایه بشینین موندگی خورم کم کنین. مال از سر زمین ها مادم این رو به سرا میرم که برم همین رختا خونه عوض کنم به خیر خوشی حرکت کنم. یک 2 ساعت طول میکشه. خوبه. گیلک به کجای کاکا؟ کوباد این گوشی به دست کاکا یاد کردم خواهد چند کلمه گپ بزنم. بله سلام علیکم حالت باشه. اشتر گیلک جان جوره بخیری. خوش آمدی با وطن گیلک جو. خوش آمدی. میگم خوش آمدی با وطن. پسر بیامدم لعنه و بمون. لعنه و بمون میایم به خیر خوشی اونا میایم. چه کار گیلک؟ حالا من تو یاد کردم خودت چند کلمه گپ بزن و گریه میکنی. میایم به خیر گیلک جو. تو خوش آمدی با وطن. من به خیر خوشی میرم به سایه اختاق بس که حرکت میکنم با موتر میام برات شما خوبه؟ موتر میام سکشته موتر دارم. میارم کسی چیزی هم برای تو میارم. میام برات اونجا باز یه سایه خود پیا خوبش موندگی تان کم شه. ما به خیر خوش زودی میام. خیلی میشناسم گیلک جو. تو را 40 کیلومتری ببینم میشناسم که گیلکی. میگم از 40 کیلومتر دور بشی ببینم تو میفهم که تو این گیلکی. نما یک آدرس خوبم بدی. من تو میشناسم میام برات تو. فوکس ما که از یاد تو برفته. فوکس تو از یاد من نرفته. دل جمع باش. سیکو تو لوتوبوس نه اتوبوس. میام بخیر. بیا شما ببر رد بشین به خیر خوشی. خوبه؟ مواظب گوشیا و کیف خور بشین. خوبه؟ مواظب کیفا و گوشیا خوب بشین. کنجگاه دوست خیلیه. خوبه. خداحافظ کانه داری؟ نه. خداحافظ. خوبه. خداحافظ. وای همین گیلک سیکو آدرس خواهم میدم. میگه فوکس تو از یاد نباید موتور نمیشناسم. برو رختاق وقت کنم قراره که دیگه به خیر خوشی حرکت کنم که دیرم نشه. به اشکال چشما خوبه. سفرها بخیر. چیگه پایت یار هستی؟ خیریت بخیری؟ لالا رمضان کی میدی که خبر ندارم. دیروز سروز میشه چیگه پای بلکلش چاق شدی. چه کار کنن دیگه اونجا سودگی بید برن. البته کار ما سوده بود. واقعیت هم میتونه. دوماد و پیارم که امروز آمدم. به یاد چونه نیرولا 10-12 سال پیش ما آخرین دفعه که ما و شما به میدون ازدی هم دیگر خوب دیدیم. علمو شد دیگه. علمو دیگه ما ندیدم هم دیگه. واقعیت بلکل فرق کردی لالا. کار کنن لالا. بلکل فرق کردی. من به خدا اول بریم تا چشم خود بمرید. ما گفتم شب نباشه ولی خوب دقیق گفتم. لالا مجبوریم بیایم به وطن. خب لالا نمیشه. آخر نیه بعد از 100 از 13-14 سال خیلی وقت میشه. اسمی وطن مجبوری بیای. واقعیت خیلی. هیچ راه و چاری نداری به اونجا. ملک دیگه کسبری آدم جا نمیشه. نه همه کشور خود آدم. من که بیام آدم دیگه چرا نرفتم؟ لالا یک نون خشکی بخور به وطن خوب باش. آرامش آسایش هم هسته. به خدا آدم نیرو کارگر نباشه پول ما ایران از اینجا پیدا میکنه. متاسفانه ما و شما به وطن خود هیچ کار کردن نمیتونه. قطعا میتونه. من از اون وقت که بیام آدم تا حالا اینجا کار نمیکنم. راست میگی. چرا به بیکار نشدم دیگه. خب برای کجا میری؟ بیا که بریم چای بریم بخوریم. اگر بیا یک چاشت میمون بشی. که واقعیت خیلی وقت میشه بیام میمونم خیلی. خب کی بخیر میایی؟ میایم باشه یک هفته تیر باز. خب ما دل جمعم دیگه. خوب باشه. بریم خداحافظ. بخیر باشید. زنده باش.
دیگه بابا بریم یک جای بشینی تا بیایم که بشین دکتر سر میشه لقمه ننه بمرد و گشنگی خب بیا که بریم دیگه بیا زوف کردن بابا جان خدا کنه که نانه اینا رو حال رد کنم اینا رد نکنم نانه مگه بمونیم اینجا نانه به وزیر دست پا میشه نانه نمیشه و خطا نشو به نانه خریاد کردم یا تو نانه خیاد کردی من خانم خیاد نکردم لا چکر شو به گلی به تا بره نانه به گوشنه من چکار کنم به مالی شما بگوتون که نانه به سرکارمان میگیرم من چکار کنم مالی نانه به شما بودم نانه به خور نمیتونه جمع کنه بسید دست پا میشه میبوره خدای نکرده اوی تو هم نیه دیگه عباس زنگ دادین کی میایه کاکام میایه به چی نا عباس میه چیکار کنیم اشته کنیم زنگ زدن که میاییم ما چی کنیم و میه دیگه هر جا باشم میه دیگه خیلی بینم بابا برای من خیلی کمک کردم بابا با شما هم سعی کنین کمپل دادم بابا من کمپل دادم پولم بدادم بیلم بدادم 5000 بدادم نه علیو خیر بینم خداوند اینا رو خیر بده تشکر از اینا بابا جان اونه بچه کاکام عباس بیا ما بیا این جگای ما عباس بیا اونه میه السلام علیکم سلام اشتنه جنجر خیلیته خوبیم بخیر جنجر اشتنه عباس خیلیت ها خیر بینم با ما مگذا کمک کردن که چی بگم ها خوش آمدیم با وطن خوش آمدیم زنده باشین سلامت باشین میبینین که شما گفتیم من نمیام از ایران بالاخره مجبور شدیم که بیایم به افغانستان ما پاسپورت هم که نداشتیم پاسپورت هم خلاص شده بودن گفتم باید بریم به افغانستان خب ما بیامدیم خیر بینم برادرها تاجر با ما گفتم به شما دیگه هم کمک میکنیم خیر بینم برین جلوشون بیاین ایساق پوره چاشتم با ما پول نون دادم شوام با ما نون دادم خیر بینم پولم بدادم خیلی خدمت کردم لباسم با ما بدن این کوشرم با ما بدادم بیاین بخیر بیاین بریم حالا آخی دیگه هم گفتم کمک میکنیم بیاین ما بلدم همه جا شما میبرن که کمک بدن به خیر خوشی خودشون میرن بشه بریم بابا خیر بینیم ما کو بیامدیم به وطن خو گله کو گله چی خدمت داری بابا بابا گلک ندیدین؟ نه چرا چیکار شده گیلا کجا بوده گلک بابا از سرا بیری شده میگن گم نشه به تایمنت او خورتکه بابا که گم شه خو خورتکه که نیه بابا بلد نیه این عمر خور به ایران تیر کرده بلد نیه شاید گم شه بابا تیر کرده باشه گم نمیشه
به تم کوشه ها بره سگا میگیره بابا. امیر ندیدین شما؟ برو امیر پیدا کنم بره به خونه بشینه. گم نمیشه بابا، بیا که بریم به خونه بریم که تو رو برای سوداره میکنه. باشه بابا، میرم به رادیو میگردم بلکن پیدا شه بابا، امیر گم میشه. بابا جان حالی بیا آدم اگر 24 ساعت دیگه تو بابا دنبال از بری بگردی گوا تو اینجا گوشنه. خب چه کار کنیم بابا؟ امیر چورشایی که میمون مونم مگر متوقف امین ما باشیم؟ یا که برای وزیر یا که دیگه برای از خبر بگیره. کارا مادر خو بازال تو گرفتی. خب چه کار کنیم بابا؟ چه کار کنیم اینه که گوا خو بدر کو. خب گوارم بیرون میکنم بابا. خوب گم نمیشه. بیا برو یلا کو رادیو. ما کو به جنجال نفتادی که دوماد مرتاده. دایفته برفته ما پیدا میشه میاد. مولا دلم تنگ آمده، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم ای خدا زیر سنگ آمده، شیشه دلم ای خدا زیر سنگ آمد. مرد لوکت که چیه؟ که چیه و زهرما. تو مر بشناختی؟ تو مر بشناختی که میگی؟ جنابلی کی باشه که من نشناخته باشم؟ کی؟ جنابلی ردمرزی. خب میفهمی ردمرزی از اون تیپ قیافه لواشت تو معلوم میشه که ردمرزی. بلیا بلیا قیافت بیتسر یا قیافه مه تو عمال اندازی خوستکی یا چیچیلکی ها منی خود که من چه خدمت. چیچیلکی بدون تو ای چیزی تو به چی کینی؟ و به چی پیار خو من دومن لیلایم چی خدمت کنم برارم ای من گفتم خاطری تا آدم تاله ندیدم من من با خدا تا دسته درام ندیدم. ما پیار ما بیامادیم نه به اونجا بموندک ما و بابا ما رعد مرز شده ما بیامادیم دیگه. الهی شکر. بابا من میشناسی؟ نه همین تا که ببینی با میشناسی ایتا کل پخ دارم بابا کل پخ سفید بفهمیدی پاپولکی کلا پاپولک داره بدیدی تو دیگه تو متعیلی یا خوندار؟ میش کدوم متعیل و خوندار نی چیزه سند تو تقریبا چند ساله؟ سندم شاید بیاشه و جمع 55 ساله باشه. 55 پس تو اخوصون نیلیلا کتتاری؟ ولیا با اجازه شما ولیا. نیلیلا میشناسی؟ اشته نمیشناسی نیلیلا. اشته بی عقله بیدی که دختر نیلیلا اشته نی تو. کیمه؟ کچره؟ نیلیلا یک کلا و تعمی قله موبر ایتا نگاه نداشته به سر مردم اما کلا اینا رو برداشته. کلا؟ ازی داره دریا تو دم به سل چی می خودی که ببری. تو اگه به تایمان نمیدی تو به تایمان نمیدی تو نمیدی میبونه که دیگه به سر کلاه خشمالی برو چرتا از ایران که بیامدی برو چرتا میش خیلمو که به جلوی خوب بچران به تیپ قیافه تو برابره. بده بچه کگه اسم خود نگفتی کینی؟ اسم مکجی. کیزی؟ مربش لختی اسم مکینه؟ نه اسم تو کینه؟ گیلک ولاد پیار مه بارد باشه.